به نام خالق هستی. 4 میثاق، کتاب خرد سرخپوستان تورتک، فصل 4. 3 میثاق، تصورات باطل نکنید. 3 میثاق این است تصورات باطل نکنید. ما تمایل داریم که درباره همه چیز تصوراتی به سر راه دهیم. مشکل اینجاست که این تصورات را باور می کنیم. می توانیم سوگند یاد کنیم که واقعی هستند. ما درباره آنچه دیگران می اندیشند یا انجام می دهند تصوراتی داریم، آنها را به خود می گیریم، آن وقت سرزنششان می کنیم و با ارسال زهر عاطفی با کلاممان واکنش نشان می دهیم. به همین دلیل است که هر وقت تصوراتی به سر راه می دهیم دنبال مشکل می گردیم. تصور می کنیم، تعبیر غلط می کنیم، مسئله را به خود می گیریم و از هیچ فاجعه‌ای عظیم می سازیم. همه غم و اندوه و ماجراهای فاجعه باری که در زندگی تجربه کرده ایم ریشه در تصورات و به خود گرفتن مسائل دارد. کمی به خود فرصت بدهید تا حقیقت این حالت را دریابید. تمام جهان تسلط بر دیگران بر پایه تصورات ما و به خود گرفتن آنچه روی می‌دهد استوار است. تمام رویای ما از دوزخ مبتنی بر این جریان است. ما مقدار قابل توجهی زهر عاطفی تولید می کنیم و به این صورت که تصوراتی بر سر راه می دهیم یا موضوعی را به خود می گیریم، چون معمولاً بر پایه تصوراتمان به غیبت کردن می پردازیم. به خاطر آورید که غیبت راه ارتباطی ما با یکدیگر در رویای دوزخ و شیوه انتقال زهر به یکدیگر است. ما چون می ترسیم توضیح بخواهیم تصوراتی می کنیم و گمان می کنیم که تصورات ما صائب هستند. آن وقت از آنها دفاع می کنیم و می کوشیم تا دیگری را بر خطا جلوه دهیم. همیشه بهتر است توضیح بخواهیم تا اینکه تصوراتی بر سر راه دهیم که موجب رنج کشیدن ما می شوند. میتوتی بزرگ در ذهن بشر آشفتگی عظیمی ایجاد می کند و موجب تعبیر غلط و درک غلط ما از همه چیز می گردد. ما فقط آنچه را می خواهیم می بینیم و آنچه را می خواهیم می شنویم. چیزها را آنطور که هستند درک نمی کنیم. عادت داریم خیال پردازی هایی کنیم که هیچ مبنایی در واقعیت ندارند. ما عملاً در ذهن خود خیالاتی می‌پرورانیم چون چیزی را نمی‌فهمیم. درباره معنای آن به تصوراتمان متصل می‌شویم و هنگامی که حقیقت روشن می‌شود حباب خیالات ما در هم می‌شکنند و در می‌یابیم که واقعیت اصلاً با آنچه ما می‌پنداشتیم مطابقت ندارد. یک مثال، در فروشگاه بزرگی راه می روید و کسی را می بینید که از او خوشتان می آید. آن شخص به طرف شما برمی گردد، لبخند می زند و بعد به راه خودش ادامه می دهد. ممکن است بر اساس همین یک اتفاق شما تصورات فراوانی بکنید. با این تصورات کلی خیال پردازی می کنید و واقعا می خواهید آنها را باور کنید. از تصورات شما رویایی کامل پرداخته می شود و شاید به این نتیجه برسید اوه، این شخص واقعا از من خوشش می آید. در ذهن شما رابطه‌ای کامل از اینجا آغاز می شود. شاید حتی در این سرزمین خیالی با او ازدواج هم بکنید. اما این خیال پردازی فقط در ذهن شما وجود دارد، در رویای شخصی شما. تصورات به سر راه دادن در روابط انسانی یعنی دنبال مشکل گشتن. ما اغلب گمان می کنیم که شریک زندگیمان می داند ما چگونه می اندیشیم و نیازی نیست که به او بگوییم چه می خواهیم. گمان می کنیم که او کاری را که ما می خواهیم انجام می دهد چون ما را خیلی خوب می شناسد. اگر او کاری را که ما تصور می کنیم باید انجام دهد انجام ندهد،
آن وقت آزار می‌بینیم و می‌گوییم تو باید می‌فهمیدی. یک مثال دیگر، شما تصمیم به ازدواج می‌گیرید و تصور می‌کنید که همسر آینده شما درباره ازدواج همان نظری را دارد که شما دارید. بعد که با هم زندگی مشترکی را آغاز می‌کنید، متوجه می‌شوید که این مطلب حقیقت ندارد. مشکلات و برخوردهای زیادی ایجاد می‌شود، اما شما هنوز هم نمی‌کوشید احساسات خود را درباره ازدواج روشن کنید. شوهر از کارش به خانه باز می‌گردد و می‌بیند همسرش عصبانی است و او متوجه نمی‌شود چرا. شاید به این دلیل که زن تصور می‌کرده شوهرش می‌داند که او چه می‌خواهد، چون او را خیلی خوب می‌شناسد و می‌تواند فکرش را بخواند. وقتی می‌بیند توقعاتش برآورده نشده، ناراحت می‌شود. تصورات در زندگی خانوادگی موجب اختلافات بسیاری می‌شود. مشکلات زیادی می‌آفریند و در رابطه ما با کسانی که قاعدتاً باید دوستشان داشته باشیم سوء تفاهم‌های زیادی ایجاد می‌کند. در هر نوعی از روابط انسانی ما می توانیم تصور کنیم که دیگران می دانند ما چه فکر می کنیم و نیازی نیست که خواسته خود را به آنها بگوییم. آنان آنچه را ما می خواهیم انجام خواهند داد چون ما را خوب می شناسند. اگر آنچه را می خواهیم و آنچه را تصور می کنیم انجام خواهند داد انجام ندهند، ناراحت می شویم و می اندیشیم چطور ممکن است این کار را بکنی؟ تو باید می دانستی. باز هم ما تصور می کنیم که طرف مقابل می داند که از او چه می خواهیم. فاجعه کامل به وقوع پیوسته چون ما این تصور را داشته ایم و بسیاری تصورات دیگر از آن سرچشمه گرفته. نحوه فعالیت ذهن انسان بسیار جالب است. ما نیاز داریم که همه چیز را توجیه کنیم، همه چیز را توضیح بدهیم و همه چیز را بفهمیم تا احساس امنیت کنیم. ما میلیون ها سوال داریم که به پاسخ نیاز دارند، چون چیزهای بسیاری هست که ذهن منطقی نمیتواند توضیحشان دهد. مهم نیست که پاسخ صحیح باشد یا نه. صرف پاسخ گرفتن موجب احساس امنیت می شود. به همین دلیل است که تصورات به سر راه می دهیم. اگر دیگران چیزی به ما بگویند بر اساس آن تصوراتی می کنیم و اگر چیزی نگویند سلسله تصوراتی می کنیم تا نیاز به دانستن خود را ارضا کنیم و آن تصورات را جانشین نیاز خود به ارتباط برقرار کردن نماییم. حتی زمانی که چیزی را میشنویم ولی نمیفهمیم تصوراتی میکنیم درباره اینکه معنای آن چه بوده است و آن تصورات را باور میکنیم. ما انواع تصورات را به سر راه میدهیم چون شهامت پرسش کردن نداریم. این تصورات اکثراً سریع و ناخودآگاهانه ساخته می شود چون ما میثاق‌هایی داریم برای اینکه به این شکل ارتباط برقرار کنیم. ما توافق کرده ایم که پرسش کردن کار خیلی مطمئنی نیست. میثاق بسته ایم که مردم اگر ما را دوست داشته باشند باید بدانند چه می‌خواهیم یا چه احساسی داریم. وقتی چیزی را باور می‌کنیم تصور می‌کنیم که حق با ماست تا جایی که حاضریم رابطه ای را خراب کنیم ولی از دفاع از موقعیت خیش دست بر نداریم. ما تصور می‌کنیم که همه زندگی را مثل ما می‌بینند. تصور می‌کنیم که دیگران مثل ما می‌اندیشند، مثل ما احساس می‌کنند، مثل ما قضاوت می‌کنند و مثل ما سوء استفاده می‌کنند. این بزرگترین تصویری است که انسان‌ها دارند. به همین دلیل است که ما می‌ترسیم در حضور دیگران خودمان باشیم، چون فکر می‌کنیم که دیگران ما را مورد قضاوت قرار می‌دهند، ما را قربانی می‌کنند، از ما سوء استفاده می‌کنند و ما را سرزنش می‌کنند، همانطور که ما خودمان با خودمان رفتار می‌کنیم. به همین دلیل است که پیش از آنکه دیگران ما را طرد کنند، خودمان
را طرد می‌کنیم. این نحوه کارکرد ذهن انسان است. ما همچنین تصوراتی درباره خودمان داریم و به این صورت تعارض درونی بسیاری ایجاد می‌کنیم. من فکر می‌کنم که توان انجام دادن این کار را دارم. شما این تصور را می‌کنید و سپس کشف می‌کنید که قادر به انجام دادن آن کار نیستید. شما خودتان را دست بالا یا دست کم می‌گیرید، چون این فرصت را به خود نمی‌دهید که پرسش‌هایی از خود بکنید و به آنها پاسخ دهید. شاید نیاز داشته باشید که داده‌های بیشتری در مورد هر موقعیت ویژه گردآوری کنید، یا شاید نیاز داشته باشید که در مورد آنچه واقعاً می‌خواهید دیگر به خودتان دروغ نگویید. شما اغلب وقتی رابطه ای را با کسی که دوست دارید آغاز می کنید، باید دلیل علاقه خود به این شخص را توجیه کنید. آن وقت فقط آنچه را مایل هستید می بینید و آنچه را در مورد او نمی پسندید انکار می کنید. به خود دروغ می گویید تا حق را به جانب خود بدهید. آن وقت تصوراتی را پایه‌گذاری می کنید و یکی از آنها این است: عشق من او را عوض می کند. اما این حقیقت ندارد. عشق شما هیچ کس را عوض نمی کند. دیگران اگر تغییر می کنند به این دلیل است که می خواهند تغییر کنند، نه به این دلیل که شما می توانید آنها را عوض کنید. آن وقت اتفاقی بینتان می افتد و شما آزرده می شوید. ناگهان آنچه را قبلا نمی خواستید ببینید می بینید، با این تفاوت که حالا این خصوصیت توسط سم عاطفی شما بزرگ نمایی شده است. حالا باید رنج عاطفی خود را توجیه کنید و دیگری را به دلیل انتخاب‌های خودتان سرزنش کنید. ما نیازی به توجیه عشق نداریم. عشق یا هست یا نیست. عشق واقعی پذیرش دیگران است، همانطور که هستند، بدون تلاش برای تغییر دادنشان. اگر بکوشیم آنها را تغییر دهیم، یعنی واقعا دوستشان نداریم. مسلماً اگر شما تصمیم دارید با کسی زندگی کنید، اگر این توافق را می کنید، همیشه بهتر است با کسی توافق کنید که دقیقاً همانطوری که شما می خواهید. کسی را پیدا کنید که اصلا نیازی به تغییر نداشته باشد. خیلی آسان‌تر است که کسی را پیدا کنید که همکنون همانطور است که شما می خواهید، تا اینکه سعی کنید او را عوض کنید. همچنین طرف مقابل باید شما را همانطور که هستید دوست داشته باشد. در این صورت نیازی نیست که شما را عوض کند. اگر دیگران احساس می کنند که باید شما را عوض کنند، یعنی اینکه آنها واقعا شما را آنگونه که هستید دوست ندارند. چرا با کسی بمانم که ما را آنطور که هستیم نمی خواهد؟ ما باید آنچه هستیم باشیم. آن وقت نیازی نیست که تصویر غلطی از خود ارائه دهیم. اگر شما مرا همانطور که هستم دوست دارید، مرا برگزیدید، و اگر مرا آنطور که هستم دوست ندارید، خداحافظ، کسی دیگر را پیدا کنید. شاید سنگ دلانه به نظر برسد، اما چنین ارتباطی به این معناست که میثاق‌های شخصی که با دیگران می‌بندیم شفاف و مظلومانه هستند. روزی را مجسم کنید که دیگر درباره همسرتان یا هر کس دیگر در زندگیتان هیچ تصوری به ذهن راه نمی‌دهید. آن وقت طریقه ارتباط برقرار کردن شما کاملا تغییر می کند و روابط شما دیگر موجب رنج و تعارض ناشی از تصورات غلط نخواهد بود. راه احتزاز از تصور کردن پرسش کردن است. مطمئن شوید که ارتباط شما شفاف است. اگر نمی‌فهمید بپرسید. شهامت این را داشته باشید تا دست یافتن به شفافیت کامل به پرسیدن ادامه دهید و تازه آن وقت هم تصور نکنید که همه چیز را درباره موقعیت مورد نظر می‌دانید. وقتی پاسخ را شنیدید دیگر مجبور نیستید تصور کنید
چون حقیقت را می‌دانید. شما باید همچنین شهامت این را بیابید که آنچه را می‌خواهید درخواست کنید. هر کسی حق دارد که به شما آری یا نه بگوید و شما همیشه حق دارید که درخواست کنید. به همین صورت هر کسی حق دارد که از شما درخواست کند و شما حق دارید آری یا نه بگویید. اگر چیزی را نمیفهمید بهتر است بپرسید تا متوجه شوید، به جای اینکه به تصورات متوسل شوید. روزی که دست از تصور کردن بردارید، ارتباطاتی تمیز و شفاف و آزاد از سموم عاطفی خواهید داشت. بدون تصور کردن دنیای شما دنیای معصوم می شود. با داشتن ارتباط شفاف تمام روابط شما تغییر می کند. نه تنها با همسرتان بلکه با همه. دیگر نیازی به تصورات نخواهد بود، چون همه چیز کاملا روشن است. این چیزی است که من می‌خواهم، این چیزی است که شما می‌خواهید. اگر ما به این طریق با هم رابطه برقرار کنیم، کلاممان معصومانه می‌شود. اگر همه انسان‌ها بتوانند به این شکل رابطه برقرار کنند، با بیگناهی در کلام نه جنگی خواهد بود، نه خشونتی، نه سوء تفاهمی. تمام مشکلات انسان‌ها حل می‌شود. اما اگر ما بتوانیم ارتباطی خوب و شفاف داشته باشیم. پس این سومین میثاق است: تصورات باطل نکنید. گفتن این مطلب آسان است، اما من می‌دانم که انجام دادنش دشوار است چون ما اغلب برخلاف آن عمل می‌کنیم. ما همه این عادات را داریم بی آنکه خودمان آگاه باشیم. آگاه شدن از این عادات و پی بردن به اهمیت این میثاق نخستین گام است، اما درک اهمیت کافی نیست. اطلاعات یا عقاید بذری است که در ذهن ما کاشته می شود. آنچه واقعا تفاوت ایجاد می کند عمل است. عمل کردن مکرر و مکرر اراده شما را تقویت می کند، دانه را آبیاری می کند و بنیانی قوی و محکم می گذارد تا عادات جدید رشد کند. پس از تکرارهای بسیار این میثاقهای جدید طبیعت ثانویه شما می شود و خواهید دید که چگونه جادوی کلام شما می تواند شما را از جادوگر سیاه یا جادوگر سفید مبدل کند. جادوگر سفید از کلام برای آفرینش، بخشش، شراکت و عشق استفاده می کند. با عادت کردن به این میثاق کل زندگی شما عمیقاً دگرگون می شود. هنگامی که شما کل رویای خیش را تغییر داده اید، جادو در زندگیتان تحقق می یابد. آنچه به آن نیاز دارید به آسانی به سویتان می آید، چون روح آزادانه در درون شما حرکت می کند. این تسلط بر نیت، تسلط بر جان، تسلط بر عشق، تسلط بر سپاس و تسلط بر زندگی است و این هدف تورتک هاست. این راهی است که به آزادی شخصی می انجامد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.